فصل 8 با صدای نازنین منصور خاکی. کاری از استودیو صداهای همراه. خطاب به همسران. به جز چند مورد استثنایی، کتاب ما تا اینجا فقط راجع به مردها صحبت کرده است. اما آنچه که گفتیم به همان اندازه در مورد زنها نیز صدق می کند. به تازگی کوشش‌های ما در مورد مسائل مربوط به زنان مشروبخوار بیشتر شده است. کلیه شواهد اینگونه حکم می کند که زنها وقتی توصیه‌های ما را به کار می گیرند، درست مانند مردان سلامتی خود را باز می‌یابند. در زندگی تمام مردان مشروبخوار، دیگران نیز درگیری پیدا می‌کنند، مانند همسری که از بیم نوبت بعدی عیاشی شوهر خود بر خود می‌لرزد. و پدر و مادری که شاهد پرپر شدن جگرگوشه خود هستند. در میان ما همسران، خویشان و دوستانی هستند که اکنون دیگر مشکلاتشان حل شده است و همینطور هستند آنهایی که هنوز عاقبت به خیر نشدند. در اینجا ما از همسران الکلی‌های گمنام می‌خواهیم که روی سخن خود را متوجه همسران مشروبخواران کنند. آنچه که آنها میگویند تقریباً در مورد همگی کسانی که از طریق نسبی یا قلباً با یک الکلی مربوط هستند صدق می‌کند. به عنوان همسران الکلی‌های گمنام امیدواریم حس کنید که ما می‌توانیم شما را درک کنیم. احتمالاً تعداد کسانی که بتوانند این مطلب را درک کنند بسیار معدود است. ما در این فصل اشتباهاتی را که مرتکب شده ایم برایتان تجزیه و تحلیل خواهیم کرد. مایلیم این احساس در شما به وجود آید که هیچ وضعیت مشکل و بدبختی بزرگی وجود ندارد که غلبه بر آن امکان پذیر نباشد. بیشک ما از راه پرپیچ و خم و ناهمواری میاییم و برخوردهای زیادی با درد، غرور، عجز، افسوس، سوء تفاهم و ترس داشتیم که چه مصاحبان نامطلوبی هستند. ما بی اختیار اول به سوی همدردی رقت‌آور و سپس به طرف نفرت و انزجار رانده شدیم. بعضی از ما به امید اینکه شاید روزی عزیزانمان دوباره به حال اول برگردند، از یک منتها الیه به منتها الیه دیگری تغییر جهت می‌دادیم. وفاداری ما و این خواسته که شوهرانمان مانند بقیه مردان سرافراز باشند، ما را در موقعیت‌های ناگواری قرار داده است. ما از خود گذشته و فداکار بودیم و به خاطر حفظ غرور خود و آبروی شوهرمان دروغ‌های زیادی گفته ایم. گاه به دعا و استغاثه متوسل می شدیم و گاه شکیبا بودیم. ما دست و پای وحشیانه زدیم، فرار هم کرده ایم. اعصاب ما متشنج بود و دائما وحشت زده بودیم. ما دلسوزی مردم را گدایی کرده ایم و با مردان دیگر روابط عاشقانه تلافی جویانه داشته ایم. شب‌های زیادی را به خاطر می‌آوریم که خانه ما همچون میدان جنگ بوده است، اما صبح روز بعد روبوسی و آشتی کرده ایم.
ما بنا به توصیه دوستان شوهران خود را ترک کرده ایم و تصور می کردیم که این دیگر دفعه آخر است، اما به امید اینکه شاید فرجی پیش آید پس از مدت کوتاهی دوباره بازگشته ایم. شوهران ما رسما سوگندهای بلند بالا می‌خورند و قول می‌دادند که دیگر هرگز دست به مشروب نزنند. و در حالی که هیچ کس دیگر یا نمی‌خواست یا نمی‌توانست حرفای آنها را باور کند، ما آن را باور می‌کردیم. اما همان داستان بعد از چند روز یا هفته و یا ماه دوباره تکرار می‌شد. ما به ندرت کسی را به خانه خود دعوت می‌کردیم، زیرا هرگز نمی‌دانستیم مرد خانه چه وقت و با چه حالی به خانه باز می‌گردد. ما قادر به جوابگویی به تعهدات اجتماعی خود نبودیم و به مرور زندگیمان به انزوا کشیده شد. وقتی به جایی دعوت می شدیم، شوهران ما آنقدر مخفیانه مشروب می خوردند و تعادل خود را از دست می دادند که بالاخره مجلس به هم می خورد و وقتی مشروب نمی خوردند آنقدر بدعنق و اسف انگیز بودند که حال همه را می گرفتند. هرگز اعتمادی به تأمین مالی نبود. کسب و کار یا همیشه در خطر بود و یا دیگر وجود خارجی نداشت. حتی یک ماشین زره پوش هم قادر نبود پاکت محتوی حقوق را سالم به منزل برساند. حساب بانکی مانند یخی در زیر آفتاب بود. مسئله زنهای دیگر هم در کار بوده است و چقدر این مطلب قلب ما را جریحه دار می کرد و چقدر بیرحمانه بود وقتی که می گفتند آنها شوهران ما را درک می کنند و ما قادر به درک شوهران خود نیستیم. از جمله کسانی که به در خانه ما آمدند باید از مأمورین وصول، کلانترها، راننده‌های عصبانی تاکسی، پلیس‌ها، ولگردها، همپیاله‌ها و حتی زن‌هایی که گاه به گاه به خانه می‌آوردند نام ببریم. شوهران ما می‌گفتند که ما مهمان نواز نیستیم و مجلس خراب کن، نعشه پران و قرقری هستیم. اما روز بعد وقتی به حال طبیعی برمیگشتند ما آنها را میبخشیدیم و سعی میکردیم مطلب را فراموش کنیم. ما کوشش میکردیم علاقه نسبت به پدر را در قلب فرزندان خود زنده نگه داریم و به بچه‌های کوچک خود میگفتیم پدر بیمار است. گویا این مطلب خیلی بیشتر از آنچه که ما تصور می کردیم مقرون به حقیقت بوده است. آنها بچه ها را کتک زدند و درها را با لگد باز کردند، گاه اساس نفیس و خاطر انگیز را خرد کرده اند. دل و روده پیانو را از داخل آن بیرون کشیدند. گاه تهدید کردند که برای همیشه خانه را ترک می کنند و به سراغ آن زن دیگر می روند و سپس به سرعت در را به هم زدند و از خانه خارج شدند. گاهی حتی از روی استیصال خود ما هم مشروب می خوریم تا بلکه بدین ترتیب با مستی خود به مستی آنها خاتمه دهیم. اما نتیجه برعکس بود و به نظر می رسید که آنها از این کار ما لذت می بردند. در این مرحله احتمالاً ما یا طلاق گرفتیم و یا بچه‌ای را برداشتیم و خانه پدر و مادرمان پناه بردیم که در این گونه موارد والدین شوهرمان ما را شدیداً مورد انتقاد قرار دادند. اما معمولاً ما خانه خود را ترک نمی کردیم و مرتباً دوام می آوردیم. و سرانجام به خاطر سختی معیشت مجبور می شدیم کاری برای خود دست و پا کنیم.
وقتی مستی و سورچرانی های آنها بدتر شد، ما به اتباع متوسل شدیم و به علایم جسمی و روحی تکان دهنده‌ای پی بردیم. که چه ضخامتی داشت سیاهی پرده پشیمانی. افسردگی و خود کمبینی که بر روی عزیزان ما سایه افکنده بود. این مطالب ما را گیج و وحشت زده می کرد. مانند حیوانی که سنگ آسیاب را می چرخاند، صبورانه اما با بیزاری و کسالت به جلو می رفتیم. هر بار که برای رسیدن به یک وضع پابرجا تقلا می کردیم، به جایی نرسیدیم و دوباره فرسوده و ناتوان به زمین خوردیم. بیشتر ما مراحل آخر بیماری الکلیسم و متعلقات و پیامدهای آن را دیده ایم. ما با آسایشگاه‌های روانی، بیمارستان‌ها و زندان‌ها آشنا هستیم. هذیان‌ها و فریادهای دیوانه‌واری شنیده ایم و نزدیکی مرگ را در اطراف حس کرده ایم. طبیعتاً تحت این گونه شرایط ما اشتباهاتی هم مرتکب شده ایم. بعضی از آنها به خاطر ناآگاهی از الکلیسم بوده است. ما گاه به طور مبهمی احساس می کردیم که با یک بیمار سر و کار داریم و شاید اگر طبیعت بیماری الکلیسم را درک می کردیم رفتار متفاوتی در پیش می گرفتیم. ما فکر می کردیم چطور امکان دارد مردی که عاشق زن و فرزند خود است این گونه بی فکر و بی عاطفه و بی رحم باشد. تصور می کردیم حتما این گونه اشخاص قابلیت درک عشق را ندارند. اما درست وقتی که در حال مجاب شدن از سنگدلی آنها بودیم، ما را با قرار و مدارهای جدید و محبت و توجه تازه غافلگیر و متعجب می کردند. برای مدتی درست مثل گذشته با محبت و دوست داشتنی می شدند، اما این وضع دوامی نداشت. این بنای عشق و محبت جدید را خیلی زود دوباره با خاک یکسان می کردند. وقتی سوال می کردیم که چرا دوباره مشروب خورده اند، جواب آن یا سکوت بود و یا یک بهانه احمقانه. این مسئله ما را مبهوت می کرد و قلب ما را به درد می آورد. چطور ممکن بود تا بدان حد در مورد مردی که به ازدواجش در آمدیم اشتباه کرده باشیم؟ آنها در حالت مستی غریبه های بیش نبودند. گاه دسترسی و برقراری رابطه با آنها آنقدر غیر ممکن به نظر می رسید که گویی دیوار غیر قابل نفوذی به دور آنها کشیدند. آنها حتی اگر به خانواده خود هم علاقه‌ای ندارند، چطور می توانند تا بدان حد در مورد شخص خود نابینا باشند؟ بر سر قوه قضاوت، قدرت تشخیص و نیروی اراده آنها چه آمده است؟ چرا متوجه نمی شوند که مشروب باعث خانه خرابی آنها شده است؟ چرا وقتی این مطالب را با آنها در میان می‌گذاریم آن را قبول دارند، اما دوباره مشروب خواری را از سر می‌گیرند و مست می‌کنند؟ اینها بعضی از سوالاتی است که از مغز زنی که شوهر الکلی دارد می‌گذرد. امیدواریم این کتاب به بعضی از آنها پاسخ داده باشد. شاید شما شوهری الکلی دارید و او در دنیای عجیب الکلیسم که همه چیزش کج و معوج و اغراق‌آمیز است زندگی می کند. شما می توانید تشخیص دهید که او در ته وجودش
واقعاً شما را دوست دارد و با آنکه مسئله‌ای به نام ناهماهنگی وجود دارد، اما از آن که بگذریم، تقریباً در تمام موارد فقط اینطور به نظر می رسد که الکلی بی محبت و بی ملاحظه است و دلیل کارها و حرفهای خوفناک او انحراف و بیماری اوست. اکثر شوهران ما نسبت به گذشته پدران و شوهران به مراتب بهتری شده‌اند. سعی کنید شوهر الکلی خود را به خاطر اعمال و گفته‌هایش محکوم نکنید. او درست مانند بقیه الکلی‌ها بیمار و غیر منطقی است. اگر از دستتان برمی‌آید، با او آنچنان رفتار کنید که با یک بیمار مبتلا به ذات‌الریه رفتار می‌کنید. وقتی خشم شما را برمی‌انگیزد، به خاطر داشته باشید که او شدیداً ناخوش است. در این مورد یک استثناء مهم وجود دارد. ما توجه داریم که بعضی از مردان کاملاً بدطینت‌اند و صبر و تحمل در مورد آنها سودی ندارد. ممکن است مردی که یک چنین طبعی دارد از مطالب این فصل به عنوان دستاویزی سوء استفاده کند. این اجازه را به او ندهید و اگر اطمینان دارید که یک چنین طبیعتی دارد، شاید احساس کنید بهتر است او را ترک کنید. آیا درست است بگذارید زندگی شما و فرزندانتان را خراب کند؟ خصوصاً که اکنون راه ترک الکل و ترک آزار در پیش پای اوست. البته اگر حاضر به پرداخت بهای آن باشد. مشکلی که شما با آن دست و پنجه نرم می کنید معمولاً می تواند 4 حالت مختلف داشته باشد. 1. ممکن است شوهرتان فقط یک مشروب خور زیاده رو است و به طور مداوم و یا فقط در موقعیت‌های به خصوصی زیاده روی می کند. شاید پول زیادی خرج مشروب می کند بدون اینکه خود متوجه شود الکل باعث کندی جسم و فکر او شده است. اعمال او گاه باعث سرافکندگی شما و دوستانش می شود. او اطمینان دارد که می تواند مشروب خواری را کنترل کند. تصور می کند مشروب یکی از ملزومات کار است و ضرری هم ندارد. اگر او را الکلی بنامید، احتمالاً آن را توهینی نسبت به خود تلقی خواهد کرد. در این دنیا یک چنین افرادی بسیارند. بعضی از آنها یا راه اعتدال پیش میگیرند و یا به کلی از آن دست میکشند و بعضی هم آن را ادامه میدهند که تعداد چشمگیری از دسته آخر پس از مدتی تبدیل به الکلی‌های واقعی میشوند. 2. شوهر شما در مورد الکل از خود کنترلی ندارد و حتی وقتی که می‌خواهد از آن دوری کند، انجام آن از عهده‌اش خارج است. همیشه پس از صرف مشروب کاملاً از حالت طبیعی خارج می‌شود و با آنکه خود بدان اقرار دارد اما مطمئن است که بعداً بهتر خواهد شد. او راه‌های مختلفی را برای اعتدال یا ترک آزمایش می‌کند که ممکن است در آن از همکاری شما هم بهره گیرد. شاید شروع به از دست دادن دوستان خود کرده است، به کسب و کارش هم تا حدی لطمه خورده است. او گاه نگران است و کم کم متوجه می‌شود که قادر نیست مانند دیگران مشروب بخورد. گاه برای تسکین حالت عصبی خود مشروب را از صبح شروع می کند و تمام روز آن را ادامه می دهد. بعد از هر مشروب خواری مفصلی
احساس پشیمانی می کند و به شما می گوید که می خواهد از این کار دست بردارد. اما بعد از آنکه حالش بهتر شد و مجال پیدا کرد، دوباره به این فکر می افتد که راهی برای اعتدال پیدا کند. با آنکه ممکن است این شخص هنوز بتواند کسب و کار را نسبتاً به خوبی اداره کند و به هیچ وجه همه چیز را خراب نکرده باشد، اما به نظر ما او در خطر است. زیرا علائم یک الکلی واقعی را در خود دارد. ما در میان خود ضرب المثلی داریم که در مورد او صادق است. او می‌خواهد که بخواهد ترک کند. 3. این شخص از شماره 2 به مراتب جلوتر رفته است و با آنکه زمانی مانند او بوده است، اما به مرور وضعیتش وخیم‌تر شده است. او دوستان خود را از دست داده است. خانه‌اش هم در حال از هم پاشیدگی است و قدرت نگه داشتن هیچ شغل و سمتی را ندارد. شاید نیاز به آوردن دکتری بر بالین او پیدا شده است و سفر به بیمارستان و تیمارستان هم آغاز شده است. او اقرار می کند که نمی تواند مانند دیگران مشروب بخورد. اما دلیل آن را نمی داند و به این عقیده چسبیده است که بالاخره راه حل آن را پیدا خواهد کرد. شاید به نقطه‌ای رسیده است که با استیصال می‌خواهد ترک کند، اما نمی‌تواند. مورد او سوالات جداگانه ای را پیش می‌آورد که ما سعی می‌کنیم به آنها پاسخ دهیم. برای این چنین افرادی امید فراوان وجود دارد. 4. شما ممکن است از این مرد کاملاً قطع امید کرده باشید. او مرتب از بیمارستانی به بیمارستان دیگر برده شده است. او شرور است و به طور مسلم در حالت مستی دیوانه به نظر می رسد. گاه به مجرد مرخصی از بیمارستان در راه خانه مشروب خواری را سر می گیرد. شاید به حالت دلیریم تریمنز هم رسیده باشد. ممکن است پزشکان با ناامیدی سری تکان دهند و بگویند بهتر است او را تحویل تیمارستان دهید. شاید هم تا به حال او را اجباراً تحویل داده باشید، اما افق بخت او شاید آنقدرها هم که به نظر می رسد تیره نباشد. بسیاری از شوهران ما هم تا همان حد آب از سرشان گذشته بود، اما بهبود یافتند. بگذارید به سراغ شوهر شماره 1 برگردیم. با آنکه ممکن است عجیب به نظر رسد، اما معمولاً معامله با آن دسته بسیار مشکل است. او از مشروب خواری لذت می‌برد و مشروب به تخیلات او جنبش و هیجان می‌دهد. پای بساط مشروب احساس نزدیکی و محبت بیشتری نسبت به دوستان خود دارد. شاید اگر زیاده روی نکند، خود شما هم از مشروب خوردن با او بدتان نیاید. شما شب‌های خوش زیادی را به خاطر دارید که در کنار او به مشروب خوردن و گفتگو پرداخته اید. ممکن است هر دوی شما به دوره‌های شبانه علاقه‌مند باشید و میهمانی بدون مشروب برایتان خشک و بیروح باشد. ما هم از این گونه شب‌ها داشته ایم و از آن لذت‌ها برده ایم. ما می‌دانیم که مشروب مجلس را گرم می‌کند. حتی بعضی از ما فکر می‌کنیم مشروب برای کسی که بتواند از آن معقولانه استفاده کند، مزایایی هم در بر دارد. اولین شرط موفقیت این است که هرگز عصبانی نشوید. و حتی در مواقعی که شوهرتان غیر قابل تحمل است و شما مجبور به ترک موقت او هستید، اگر برایتان ممکن است، سعی کنید بدون بغض و کینه این کار را انجام دهید. صبوری و خوشرویی بسیار مهم و لازم است.
هرگز نباید در مورد مشروب خواری او برایش تعیین تکلیف کنید، زیرا اگر فکر کند که شما نعشه پران و غرغری هستید، ممکن است شانس موفقیت در کمک به او را از دست بدهید. او هم به عنوان دستاویزی برای مشروب خواری بیشتر از آن استفاده کند. او میگوید شما او را درک نمی کنید که شاید مفهومش شب‌های تنهایی برای شما باشد. او ممکن است به خاطر تسلی خود به دنبال شخص دیگری بگردد که همیشه هم این شخص یک مرد نخواهد بود. اجازه ندهید که مشروب خواری شوهرتان باعث خرابی روابط شما با فرزندان و دوستانتان شود. آنها به وجود و کمک شما نیازمندند. با آنکه شوهر شما به مشروب خواری خود ادامه می دهد، اما برای شما هم امکان زندگی مفید و پرباری می تواند وجود داشته باشد. زنهایی را می شناسیم که در تحت همین گونه شرایط بدون ترس و حتی خوشحال به زندگی خود ادامه می دهند. سعی نکنید تمام انرژی خود را صرف اصلاح شوهرتان کنید، زیرا ممکن است هر قدر هم که سعی کنید قادر به انجام آن نباشید. ما می‌دانیم که پیروی از این پیشنهادات گاه مشکل است، اما اگر بتوانید آنها را رعایت کنید باعث جلوگیری از شکستن قلب‌های زیادی خواهد شد. ممکن است صبوری و دوراندیشی شما حالتی از قدردانی در شوهر شما ایجاد کند و پیش درآمد مذاکرات دوستانه‌ای در مورد گرفتاری مشروب خواری او باشد. سعی کنید بگذارید خود این مسئله را پیش کشد. در طول مذاکرات کاملا مراقب باشید که از خرده‌گیری پرهیز کنید. سعی کنید خودتان را به جای او قرار دهید. بگذارید متوجه شود که نظر شما کمک و یاری است، نه انتقاد. در بین صحبت‌ها می توانید به او پیشنهاد کنید که این کتاب یا حداقل فصل مربوط به الکلیسم این کتاب را بخواند. به او بگویید نگران حالش بوده اید. البته شاید لزومی نداشته باشد. زیرا همانطور که هر مشروب خواری لازم است از عواقب زیاده روی در مشروب مطلع باشد، او هم بهتر از شما در مورد این گونه مطالب آگاهی دارد. به او حالی کنید که به قدرت او برای ترک الکل یا رعایت اعتدال اعتماد دارید. به او بگویید قصد آزار او را ندارید و فقط می‌خواهید او به سلامتی خود برسد. از این طریق است که شاید موفق شوید توجه او را معطوف به مسئله الکلیسم جلب کنید. احتمالاً او در بین آشنایان خود چندین الکلی می‌شناسد. پیشنهاد کنید که هر دو با هم در کمک به آنها پیش قدم شوید. مشروب خواران خوش دارند مشروب خواران دیگر را کمک کنند و ممکن است شوهر شما مایل باشد با یکی از آنها صحبت کند. در صورتی که این روش نتوانست توجه و علاقه شوهرتان را برانگیزد، ممکن است بهتر باشد مطلب را دنبال نکنید، اما معمولاً پس از یک مکالمه دوستانه شوهر شما احتمالاً خود مطلب را دوباره پیش خواهد کشید. این ممکن است نیاز به صبر زیادی داشته باشد، اما ارزشش را دارد. در این فاصله می توانید انرژی خود را صرف کمک به همسر مشروب خوار دیگری کنید. در صورتی که طبق این اصول پیش روید، ممکن است شوهرتان یا ترک کند و یا راه اعتدال در پیش گیرد. حال فرض کنیم مشخصات شوهر شماره 2 در مورد شوهر شما صادق باشد. در این مورد هم از همان اصولی که در مورد شوهر شماره 1 به کار رفت باید استفاده شود و شما پس از اتمام دوره بعدی مشروب خواریش از او سوال کنید که آیا واقعاً
تمایل دارد مشروب خواری را برای همیشه کنار بگذارد؟ از او نخواهید که به خاطر شما یا کس دیگری این کار را انجام دهد. فقط از او سوال کنید که آیا مایل است؟ به احتمال زیاد او این تمایل را در خود دارد. کتاب خود را به او نشان دهید و مطالبی را که در مورد الکلیسم آموخته اید با او در میان بگذارید. برایش توضیح دهید که نویسندگان کتاب الکلی هستند و مطلب را درک می کنند. بعضی از داستانهای جالبی را که خوانده اید برایش تعریف کنید و اگر فکر می کنید که ممکن است مطالب روحانی کتاب باعث رمیدن او شود، بگویید حداقل فصل مربوط به الکلیسم را بخواند. احتمال دارد که علاقه کافی برای ادامه کار در او پیدا شود و در صورتی که حرارت و شوقی در خود داشته باشد، همکاری شما برایش بسیار مهم خواهد بود. اما اگر حس می کنید که در مورد این مطلب نیم بند و غیر صمیمی است و یا فکر می کند که الکلی نیست، به نظر ما بهتر است او را به حال خود بگذارید و در مورد دنبال کردن برنامه ما اصراری نکنید. بذر این برنامه در مغز او کاشته شده است و او در حال حاضر می‌داند هزاران الکلی که درست مانند خود او هستند بهبود یافته‌اند. از یادآوری مطالب مورد بحث این کتاب در دوره‌های مشروب خواری از او خودداری کنید، زیرا ممکن است باعث خشم او شود. به احتمال فراوان دیر یا زود او را دوباره مشغول خواندن این کتاب پیدا خواهید کرد. اما باید منتظر شوید تا لغزش‌های مکررش او را متقاعد کند که باید از آنجا بجنبد. هرچه شما بیشتر به او فشار بیاورید، بیشتر بهبودیش به تأخیر خواهد افتاد. در صورتی که شوهر شما مورد شماره 3 است، ممکن است شانس آورده باشید و اگر اطمینان دارید مایل به تغییر رویه است، مانند کسی که گنج پیدا کرده است، با یک جلد از این کتاب به سراغ او بروید. ممکن است در وهله اول در خوشبینی شما شرکت نکند. اما با اطمینان میتوان گفت که کتاب را خواهد خواند و ممکن است تمام برنامه را بدون مقدمه یکباره قبول کند. و اگر هم نکند، انتظار شما طولانی نخواهد بود. باز هم تأکید می‌کنیم که شما نباید به او فشاری بیاورید. بگذارید خودش تصمیم بگیرد. سعی کنید با تبسم به مشروب خواری او روبرو شوید. در مورد حالات او و این کتاب فقط در مواقعی صحبت کنید که او خود مسئله را پیش کشیده است. در بعضی از موارد بهتر است کتاب از طریق شخصی که از اعضای خانواده نیست به او عرضه شود. زیرا وی میتواند بدون آنکه احساس خصمانه‌ای در شوهر شما برانگیزد، او را در انجام اقدامات لازم ترغیب کند. اگر شوهر شما الکلی نیست و نرمال است، شانس موفقیت در این مرحله بسیار خوب است. ممکن است فکر کنید برای کسانی که در دسته 4 طبقه بندی شده اند اصلاً نباید امیدی باشد، اما اینطور نیست. بسیاری از الکلی‌های گمنام از همین دسته بودند و یا آنکه همگی مردم از آنها دست کشیده و قطع امید کرده بودند و شکست آنها قطعی به نظر می رسید. اکثر آنها بهبودی پابرجا و فوق‌العاده‌ای پیدا کردند. لیکن استثناء هم وجود دارد و گاه الکل چنان آسیبی به الکلی وارد می کند که او دیگر قادر به ترک آن نیست. در بعضی از موارد الکلیسم با اختلالات دیگری در هم می آمیزد و پیچیده تر می شود. یک پزشک یا یک روان پزشک خوب می تواند شدت آن را برایتان روشن کند. به هر حال سعی کنید شوهرتان این کتاب را بخواند.
ممکن است واکنش امیدوار کننده از خود نشان دهد. اگر در آسایشگاهی بستری است اما می تواند شما و طبیب معالج خود را قانع کند که از صمیم قلب تصمیم گرفته است، اجازه امتحان راه ما را به او بدهید، مگر اینکه از نظر طبیب حالت روانی او بسیار غیر طبیعی و خطرناک باشد. ما تا حدی به این توصیه خود اطمینان داریم، زیرا سال هاست که به کمک الکلی هایی که تحویل آسایشگاه ها شدند مشغولیم. از زمانی که این کتاب برای اولین بار به چاپ رسید، جمعیت الکلی های گمنام تا کنون باعث رهایی هزاران الکلی از تیمارستان ها و بیمارستان ها شده است. اکثر آنها به لطف خدا دیگر هرگز به آنجا باز نگشتند. ممکن است موقعیت شما کاملاً برعکس باشد. شاید شوهری دارید که آزاد است اما در واقع باید تحویل آسایشگاه روانی شود. بعضی اشخاص نمی‌توانند یا نمی‌خواهند از الکل دست بردارند. به نظر ما اگر حالت این گونه افراد خطرناک باشد، تحویلشان به آسایشگاه در واقع محبتی در حق آنهاست. البته همیشه باید با یک طبیب خوب در این گونه موارد مشورت کرد. همسر و فرزندان این گونه مردان زجرهای دلخراشی را متحمل می‌شوند، اما نه بیشتر از خود آنها. گاه شما باید زندگی را از نو شروع کنید. زنهایی را میشناسیم که این کار را انجام داده‌اند. در صورتی که این گونه زنها طریق زندگی معنوی را در پیش گیرند، راهشان به مراتب آسانتر خواهد بود. شما به عنوان همسر یک مشروب خوار احتمالاً نگران هستید که دیگران در مورد شما چه فکری می کنند و شاید از ملاقات دوستان خود منزجرید. شاید به مرور بیشتر و بیشتر در لاک خود فرو می روید و تصور می کنید همه پشت سر شما راجع به مسائل داخلیتان حرف می زنند. شما از صحبت در مورد مطالب مربوط به مشروب خواری حتی با پدر و مادر خود اجتناب می کنید. شما نمی دانید چه جوابی به فرزندان خود بدهید. وقتی حال شوهرتان خوب نیست، در ترس و لرز و انزوا به سر میبرید و آرزو دارید که زنگ تلفن هرگز به صدا در نیاید. ما به این نتیجه رسیده ایم که بیشتر این شرمندگی ها نابجاست. ضمن اینکه لازم نیست زیاد در مورد شوهرتان صحبت کنید. اما در عین حال دوستان خود را در جریان بیماری او قرار دهید. فقط مراقب باشید که باعث آزار و خجالت شوهر خود نشوید. وقتی بتوانید با احتیاط تشریح کنید که شوهرتان یک بیمار است، درک و همدردی بیشتری در دوستان شما برانگیخته می شود، جو جدیدی به وجود می آید و دیواری که بین شما و دوستانتان برپا شده است از میان می رود. حساسیت شما در این مورد برطرف می شود و بیش از این احساس خجالت نمی کنید. شما دیگر از بابت شوهرتان به عنوان یک ضعیف النفس نیازی به عذرخواهی ندارید. او هر چیزی می تواند باشد جز ضعیف النفس. شهامت جدید و خوشرویی شما و از دست دادن حساسیت شدیدی که داشتید باعث می شود که در زندگی اجتماعیتان شگفتی‌هایی پدید آید. همین اصول در برخورد با فرزندانتان هم باید مراعات شود و اگر واقعاً نیازی به حمایت آنها در مقابل شوهرتان وجود ندارد، بهتر است در دوره‌های مشروبخواری پدر در مشاجرات او و فرزندانتان بی‌طرف بمانید. انرژی خود را بیشتر صرف حس تفاهم همگانی کنید. این روش باعث می شود هیجان‌های منفی و هوای سنگینی که بر خانه هر الکلی سایه می افکند، قدری تعدیل یابد.
شما کراراً در مواقعی که شوهرتان مست بوده است حس کرده اید که مجبورید به دوستان و کارفرمای او بگویید که بیمار است. سعی کنید از جواب دادن به این گونه سوالات تا حد امکان اجتناب کنید و بگذارید شوهرتان خود جوابگو باشد. تمایل شما برای در امان نگاه داشتن شوهرتان نباید باعث دروغگویی شما به مردم شود. آنها حق دارند بدانند که او کجاست و چه می کند. این مطلب را وقتی که هوشیار است و روحیه خوبی دارد با او در میان بگذارید و از او سوال کنید که اگر باز هم شما را در چنان موقعیتی قرار دهد تکلیف شما چیست؟ اما مراقب باشید که راجع به دفعه قبل از خود خشمی نشان ندهید. ترس وحشتناک دیگر این است که نگران باشید مبادا شوهرتان شغل خود را از دست بدهد و آبروریزی و بیپولی به همراه آورد. این اتفاق میتواند برای هر کسی پیش آید و ممکن است در حال حاضر چندین بار برایتان اتفاق افتاده باشد. به هر صورت اگر دوباره برایتان اتفاق افتاد، سعی کنید به چشم دیگری به آن نگاه کنید، زیرا این اتفاق ممکن است در رحمت را بگشاید و باعث زنده شدن میل به ترک دائم و تغییر رویه در شوهر شما شود. حال دیگر شما می‌دانید که او اگر مایل باشد می‌تواند ترک کند. این بدبختی ظاهری برای ما بارها عاقبت خوشی داشته است و دری را به روی ما گشاده است که از طریق آن توانستیم به کشف خدا نائل شویم. قبلا خاطر نشان کردیم که زندگی اگر در یک روال معنوی دنبال شود، عاقبت به مراتب بهتری خواهد داشت و اگر خداوند قدرت حل معمای الکلیسم را دارد، مسلماً قادر به رفع گرفتاری شما نیز هست. ما همسران الکلی‌های گمنام متوجه شدیم که ما هم مانند اکثر مردم به غرور، افاده و افسوس به حال خود مبتلا بودیم. آنچه که در ساختمان یک شخص خودپرست به کار رفته است در ما نیز وجود دارد و ما در ورای خودخواهی و نادرستی قرار نگرفته ایم. پس از آنکه شوهران ما اصول معنوی الکلی‌های گمنام را در زندگی خود به کار گرفتند، ما هم به مرور متوجه شدیم که مایلیم همان راه را دنبال کنیم. در ابتدا بعضی از ما فکر نمی کردیم به یک چنین کمکی نیاز داشته باشیم و در این تصور بودیم که ما روی هم رفته همسران نسبتاً خوبی بوده ایم و اگر شوهرانمان دست از مشروب خواری بر می داشتند، می توانستیم بهتر هم باشیم. ما تصور می کردیم بهتر از آنیم که نیازی به خدا داشته باشیم، اما این ایده احمقانه‌ای بیش نبود. اکنون سعی ما در آن است که در تمام موارد زندگی خود اصول روحانی را به کار بریم و پس از به کار گرفتن آن عملاً می‌بینیم که گرفتاری ما را هم حل می‌کند. رهایی از ترس و دلواپسی و احساسات دردآلود احساس بسیار فوق‌العاده‌ای است. به شما توصیه می‌کنیم برنامه ما را آزمایش کنید، زیرا هیچ چیز به اندازه یک طرز تلقی یا برخورد کاملاً متفاوت از جانب شما به حال شوهرانتان مفید نخواهد بود. خدا راه آن را به شما نشان خواهد داد. اگر برایتان میسر است، سعی کنید با شوهرتان همکاری و همراهی کنید. مسلماً اگر شما و شوهرتان راه حلی برای مشکل مشروب خواری پیدا کنید، بسیار خوشحال می‌شوید. اما باید به خاطر داشته باشید که تمام گرفتاری‌ها یک بار از بین نمی‌روند. دانه‌ای در دل خاک جوانه زده است و رشد آن تازه شروع شده است و علی رغم خوشحالی نورس شما، پستی بلندی ها کماکان در راهند و بسیاری از گرفتاری های سابق همچنان بر جای خود هستند و همانطورند که باید باشند.
خلوص نیت و ایمان شما و شوهرتان به بوته آزمایش گذارده خواهد شد. شما بهتر است آن را قسمتی از درس و مشق و تمرین‌های تحصیلات جدید خود به حساب آورید. زیرا در این مدرسه زندگی قرار است زندگی کردن را بیاموزید. با آنکه شما اشتباهاتی خواهید کرد، اما اگر جدی باشید، نه تنها به زمین نمیخورید، بلکه تجربه شما به صورت سرمایه‌ای در می آید و وقتی بر مشکلات خود غلبه کردید، روش زیست بهتری در زندگی پیدا می کنید. بعضی از موانعی که سر راه شما خواهد بود، کج‌خلقی، احساسات جریحه‌دار و خشم و دلخوری است. بعضی اوقات رفتار شوهر شما غیر منطقی خواهد بود. شما این تمایل را در خود پیدا خواهید کرد که از او انتقاد کنید. ممکن است دفعتاً از کاه کوهی ساخته شود. ابرهای تیره و مهیب نزاع و جدال بر روی آسمان خانواده شما متراکم شوند. این گونه اختلافات مخصوصاً برای شوهر شما بسیار خطرناک است و شما مرتباً باید بار سنگین اجتناب و یا کنترل این حالات را بر عهده بگیرید. هرگز فراموش نکنید که خشم و نفرت خطر کشنده‌ای برای یک الکلی است، اما منظور ما این نیست که حتی اگر اختلاف سلیقه صادقانه‌ای مطرح است، شما باید با عقیده شوهرتان موافقت کنید. شما باید مراقب باشید که اختلاف عقاید خود را با حالت غضب‌آلود و انتقادی بیان نکنید. شما و شوهرتان متوجه خواهید شد که رفع شر از گرفتاری‌های اساسی به مراتب آسان‌تر از گرفتاری‌های جزئی است. در مشاجرات بعدی مسئله هر چه که باشد، هر یک از شما باید با افتخار سعی کند با خوشرویی پیش قدم شود و بگوید این دارد ناجور می شود. عذر می خواهم که درگیر آن شدم. بهتر است بعداً در این مورد صحبت کنیم. اگر شوهرتان هم با روال روحانی زندگی کند، او هم به نوبه خود تمام نیرویش را برای اجتناب از اختلافات و مجادله به کار خواهد برد. شوهرتان می داند که تنها ترک مشروب کافی نیست. او بیشتر از آن به شما مدیون است. او مایل به جبران گذشته است، اما شما نباید انتظار زیادی داشته باشید. طرز فکر و رفتار او حاصل سالها عادت است و شما باید صبر و تحمل، درک و فهم و عشق و محبت را عصای دست خود کنید. این خصوصیات را از خود نشان دهید تا انعکاسش به طرف شما برگردد. قاعده کلی این است که زندگی کن و بگذار زندگی کنند. اگر هر دوی شما نشان دهید که تمایل به اصلاح نقص‌های خود دارید، در آن صورت احتیاج زیادی به انتقاد از یکدیگر نخواهید داشت. ما زنها تصویر به خصوصی از مرد ایدئال در مخیله خود داریم و آرزو می‌کنیم که شوهرمان اینگونه باشد و به مجرد آنکه گرفتاری مشروب خواری او حل شد، طبیعتاً فکر می‌کنیم که به زودی به آرزوی دیرینه خود خواهیم رسید. اما به احتمال زیاد این اتفاق نخواهد افتاد. زیرا شوهرمان هم مانند خود ما تازه شروع به رشد و نمو کرده است. پس صبور باشید.
احساس دیگری که امکان دارد خود را با آن سرگرم کنیم، عصبانیت از این است که چرا عشق و وفاداری ما نتوانست بر الکلیسم شوهرمان غلبه کند. ما اصلاً خوش نداریم که یک کتاب یا یک الکلی ظرف چند هفته توفیقی به دست آورد که ما سالها با آن کشمکش داشته ایم. در یک چنین لحظاتی نباید فراموش کنیم که الکلیسم یک بیماری است و ما نمی توانستیم در مورد آن هیچ گونه کاری از پیش ببریم. شوهر شما اولین کسی است که اعتراف می کند فداکاری و توجه شما باعث شد تا او بتواند از یک بیداری معنوی برخوردار شود. اگر شما نبودید، خیلی پیش از اینها او از بین رفته بود. وقتی افکار آلوده به خشم و نفرت به مغزتان راه پیدا می کند، یک لحظه متوقف شوید و سعی کنید به خاطر آنچه که دارید شکرگزار باشید. به یاد داشته باشید که خانواده شما دوباره به هم پیوسته است و الکل دیگر موضوع گرفتاری شما نیست و شما و شوهرتان دست در دست یکدیگر به سوی آینده‌ای می روید که آن را در خواب هم ندیده اید. شما ممکن است به مرور به خاطر توجهی که او به دیگران و مخصوصاً الکلی ها دارد احساس حسادت کنید. شما مدت هاست که تشنه مصاحبت او هستید، اما او ساعتهای درازی را صرف کمک به الکلی ها و خانواده هایشان می کند. شما احساس می کنید که او اکنون باید از آن شما باشد، اما واقعیت این است که او باید برای حفظ هوشیاری خود به دیگران کمک کند. و گاه ذوق و شوق او در این کار آنقدر است که باعث غفلت از شما می شود. ممکن است خانه شما از غریبه ها پر شود و امکان دارد شما از بعضی از آنها خوشتان نیاید. شما می‌بینید شوهرتان به خاطر گرفتاری‌های آنها خونش به جوش می‌آید، اما در مورد شما اصلاً این حالت را ندارد. به نظر ما در صورتی که این مطلب را به رخش بکشید و توجه بیشتری برای خود طلب کنید، نتیجه زیاد مطلوبی نخواهد داشت و کور کردن ذوق او در مورد کمک به الکلی‌ها اشتباه بزرگی است. شما باید تا حد امکان در اقدامات او همکاری و شرکت کنید. پیشنهاد می‌کنیم که مقداری از توجه خود را معطوف همسران دوستان جدید شوهرتان کنید. آنها نیاز به مشاوره و محبت زنی با تجربیات شما دارند. به احتمال زیاد شما و شوهرتان مدتها منزوی بوده اید. مشروب خواری الکلی ها معمولاً باعث انزوای همسران آنها می شود. بنابراین شما هم به اندازه شوهرتان نیاز به علایقی جدید و دلایلی پرمفهوم برای زندگی دارید. اگر به جای گله‌گذاری همکاری کنید، خواهید دید که شوق بیش از حد او به مرور متعادل می شود. احساس مسئولیت جدیدی نسبت به دیگران در هر دوی شما بیدار خواهد شد. شما و شوهرتان بهتر است به جای فکر کردن برای به چنگ آوردن چیزی از زندگی، در فکر اضافه کردن به آن باشید. اگر این کار را انجام دهید، بدون شک زندگی شما بهتر خواهد شد. شما زندگی قدیم خود را به دور می اندازید تا یک زندگی به مراتب بهتر از آن را پیدا کنید. شاید شوهر شما در راه جدید خود شروع نسبتاً خوبی داشته باشد و در حالی که همه چیز به خوبی پیش می رود، دوباره مست کند و شما را بترساند. اگر اطمینان دارید که از صمیم قلب خیال ترک دارد، در آن صورت نگران نباشید.
با آنکه لغزش نکردن به مراتب بهتر است، اما بدان گونه که در مورد بسیاری از اعضای ما صدق می کند، در بعضی از شرایط اصلاً اتفاق بدی نیست و شوهر شما به فوریت متوجه می شود که اگر می خواهد زنده بماند، باید فعالیت‌های روحانی خود را مجدداً 2 برابر کند. نیازی نیست شما در مورد کمبودهای روحانی او حرف بزنید، او خود متوجه آن خواهد شد. او را تسلی دهید و با خوشرویی سوال کنید که چطور می توانید بیشتر در خدمت او باشید. کوچکترین نشانه ترس یا بی‌تحملی ممکن است شانس بهبودی شوهرتان را کم کند و گاه ممکن است در لحظاتی که ضعیف است، بی‌حوصلگی شما نسبت به دوستانش را دستاویز احمقانه‌ای برای مشروب خواری مجدد قرار دهد. ما هرگز و هرگز سعی نمی کنیم که به زندگی یک مرد ترتیبی دهیم تا از وسوسه در امان باشد. کوچکترین سعی شما در کنترل قرار ملاقات‌ها و بقیه امور مربوطه به او کاملاً واضح خواهد بود. باید بگذارید حس کند که کاملاً آزاد است. می تواند هر طور که میل دارد رفت آمد کند. این بسیار مهم است. اگر دوباره مشروب خورد، خود را ملامت نکنید. یا خداوند مشکل مشروب خواری او را برطرف کرده است یا نکرده است. و اگر نکرده است، بهتر است هرچه زودتر حقیقت قضیه روشن شود تا شما و شوهرتان بتوانید مجدداً به اصول اولیه و اساسی رجوع کنید. در صورتی که مایلید این اتفاق دیگر تجدید نشود، این مشکل و بقیه مشکلات را یکجا و کاملاً به دست خدا بسپارید. ما متوجهیم که توصیه‌ها و راهنمایی‌های فراوانی به شما داده ایم. این کار ممکن است در ظاهر مانند سخنرانی و پند و اندرز به نظر برسد. اگر یک چنین احساسی دارید، بسیار متاسفیم. زیرا ما هم از کسانی که به ما اندرز دهند و برایمان سخنرانی کنند دل خوشی نداریم. آنچه را که ما با شما در میان گذاشتیم، بر پایه تجربه‌های ما استوار است و بعضی از آنها بسیار دردناک بوده است. ما این مطالب را اجباراً از راه مشکل آن آموختیم و از آن خاطر است که مشتاقیم که شما آن را درک کنید تا بلکه از این گرفتاری‌های قابل پیشگیری اجتناب کنید. بنابراین به شمایی که ممکن است به زودی به ما بپیوندید میگوییم موفق باشید. خدا حافظتان باشد. جمعیت گروه‌های خانوادگی الانان حدود 13 سال پس از نوشته شدن این کتاب تشکیل شد. با آنکه این جمعیت از الکوهولیک انانیمس به کلی جداست، اما از اصول کلی AA به عنوان راهنمایی برای شوهران، زنان، خویشان، دوستان و همگی آنهایی که به الکلی ها نزدیک هستند استفاده می کند. صفحاتی که مرور شد، با آنکه فقط خطاب به زنها نوشته شده است، گرفتاری هایی را مشخص می کند که ممکن است این گونه افراد با آن روبرو باشند.